حیرت خانم دوتا پرنده بزرگ اونجا. تا پرنده بزرگ اینجا نظرم آقا باشه. یه چیزی اینجا شاید رها کرده باشه. دنبال یه چیزی میگردن. خطرناک. شاید اونورتر باشه. اینجا بود. دوستان در همون رو دنبال شوچه زداوه بینه تپون بلا شوچه باش. باش. حیرت خانم مراقب باش، اینجا خطرناک. باش باش.
باش. صدای عقاب میاد. صدای راهی به پایین نداره به نظرم. نگاهی بندازیم همش صخره است. آره برو جلو این راه هست. پایین برو. مراقب باش نرگس خانم، اینجا عقاب داره. مراقب باش نرگس.
بیا پایین بیا پایین. هر خانم مراقب باشی نیفتی. بله بله. چی شده نرس خانم؟ Parmağım çabuk. Merdum nematsın. اینجا هست. تا نگاه کنه. چی شده چی نرس خانم؟ روبا کجاست؟ کجا؟ بگیر وایس. اونجا فرار چه روبا را سر کوه و لغنه سر حالا کو الان زوم میکنم سکن نگاهش کورو او رو بیش کجا را؟ ها فرار چیکار میکردی اینجا؟ اون پرهای چی بود نرس خانم؟ مرغ چی آورده کبوتر یه پرنده کوهی چیزی چیکار کرده شاید؟ باشه بتره گذارتش میلون کوروه خوردش هم بالا بگن شاه همیرو بود. چی شده نرس خانم؟ چی پیدا کردی؟ وای سیرو چی پیدا کردی نرس خانم؟ آخه مرغ این که مرغه. آقا پراتورکای زیدتر بیومن خفهش کرده. وای آره اومده مرغ شکار کرده. مرغ کویه. سیسی جپوه سیسی قشنجه مرده درسته زنده نیست. وای، نه تازه خوردشه آره این پراش هم اینجا. پراش هم اینجا. یه چند رتونی رو تازه خواست بی خفهش شده خواست بی بخورش آره ارزی تربیمه می بشه رسیم تازه شکارش کرده. از اون ور رفت. از اون ور فرار کرد. تا جمجلش سیر آخه فایده نداره دیگه مرده فایده نداره. تو جای تخنا یا چه جرفتشه شاید همینجا زندگی کنه. شاید هم تخم گذاشته باشه. تخم گذاشته سر تخمل بی برداشتش در رفته خب میخوای تا دنبال تخماش بگردیم این پیدا میکنی یا نه؟ خیلی حسابون خدایا فایده نداره این دیگه مرده. سندیان گفت
فایده نداره، شکارش کردی. مرغ رو شکار کردی. عزیز خانم شکارش کردی. ببین اینجا شاید تخمی چی گذاشته بتونی استفاده کنی از تخماش، لااقل روباه تخماشو نخوره. من ذاتش به من میترسی زختش که نیستی خموی تخ بینه. آره ولی شکار شد، توسط روباه شکار شد. به دنبال همینجا بگردیم. یه جای نبود تخما مخفی کرده. خیلی اصلا پرسش آیا من چه یاد کردم اون ارتابه آوردشه از قبل هم میری بیرون. ارتفاعش هم زیاده همینجا چون ارتفاع زیاده به نظر همینجا زندگی میکنه. وای به سعودی اصلا چی مرغیه نمیده. چیزی نیست چیزی رو چردم بیا ایرو انسان یه گیاه اینجاست به دست نمیخوره اینجا. فکر نخواه همینه دارو جایه دیش تا برم بچین یا کنین یه گیاه اینجاست. کاش نیدیمش یا زیتر بدیمش یا اصلا نیمش دیگه فایده نداره، اون مرغ دیگه شکار شده. شاید جوجه داشته باشه یا هم تخم داشته باشه. میگم شاید جوجهش مثلا حالا زنده بون بگردم ذاتشو بو انچه تخمل چنده جان نیم کن شاید جوجه چند قلب ترم نزاد بدم حداقل بره همه دست پتی رفتم ما ناراحت لغبی آنها که مرغ دیون دیگه شاید همینجا باشه، شاید تخمش اینجا باشه. این خیلی خوب خدا کشکله بزرگتر بود یه چیزی نیست مثلا شانسی بیش جلچه بترم مزابون Git git git. Git git git. Git git. Git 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 git. Git git git. Siz yerini. از خانم زیر این سنگار هم بگردین، مراقب باش اینجا خطرناک. اینجا رو بگردیم این چیز پیدا نمی‌کنه. آره نه بگرد. آره ایو بگرد. خوب بگردیم این
شاید لونه‌ش هم اینجا باشه. چیزی نیست؟ چی می‌بینم؟ تاریکه، تهش هم تاریکه. میبرم بگردی؟ بده و بوی برای تاچی جو. نه گیر میکنه. آنجیری که. برم بگردی؟ چی سرنوشتی. یه بیچاره نباشت. چیزی نیست. تنه سرکه. سیرو. چی شده؟ چیش پیدا کردی؟ تخمه چیرنه. کجا؟ اینجا؟ سیرو. زمان نگاه کنه؟ بیا بسک بکن. با دوربین سلفون ماری چی داخلشون باید نکن. نگاه کنم ببینم چیزی اینجاست یا نه. گناه داره. اوه. چیرنه. پشتنی صخره سلفور ناشونه گناه داره. اوه. آره تخماش هم اینجاست. یه چیز امنه. پشت این سنگه. همه سنجه به چشمایی. اون بیارمشو گره. دلی بیارش. اینجا نگاه کنه. میتونی درشو بیاری نشت کنه. میدونی به نظرم یه چند روز هی تخمینا. بذاریم داخل. تخمه مال ده تا مرده. یعنی یکی دیگه هم هست؟ سکو جلد این مال یه مرغه. این مال یه مرغ ده این سکو با هم فرق کنه. درست، یعنی یه مرغ دیگه هست، درسته؟ یه مرغ ده حتما حسه. یه پرنده دیگه هست. باید بگردم. شاه زنده بود. چون که یه تازه کشته همه خودش فرار کرده. آره باید بگردم بدین این مرغ. این تخمه 100% مال سکو. این کوچیکن. اینو بزرگن. این سه تا اندازن، این دو تا اندازن. درست، یعنی یه مرغ دیگه گذاشته، درسته؟ بله دو تا مال دو تا مرغه. خب همینا رو بذاریم فعلا استفاده کنیم. باید بگردم نه با اون مرغ پیدا کنم. باید بگردم و دین مرغ پیدا کنم. منم کودنه. حداقل او یکی نه نجات بون. بریم همه مستقیم بریم منه. ایوری بریم میبینیمش. ایور بریم. شاید از همین برم مستقیم بری؟ اینجا بوها همین روی طرف رفتیم. نه همین بالا. دیگه شکار شده، فایده نداره، از دست رفته. مانیک خیلی نرس.
جا آب هست نرجس خانم؟ آب داری؟ آب بارون هست. سی خوردن تو رو استای دست نوش رو آمی پرنده اینجا لیانه خورن گناه. آره برای پرندگان. آنی خوری آقا برد اگه داری یه ذره چه خطرناک. ارتفاع زیاد. اصلا مراقب عقابا باشی. چند تا عقاب اینجا. آقا من مرغ دارم دونی؟ آره همین آب ببونش تشو بسته بود رو خاص بری آره عقاب اینجاست، مراقب باشی. جای پناهگاهی هست اما تو آسمون مراقب باشی. نگاه کن چند تا تو آسمون. آره همینجا. میوه داره؟ آره پرتقاله. دیگه خوش شده درختش. بعدی دست بکنه فکر کنم پرتقالش هم اونی میفرستم میدونی؟ دیگه تنهایی میچیندم شونه درختی هم چیندیشونه ها برو هم برو دور بزنیم دونه بره مراقب باشی نرجس خانم، اینجا ارتفاع زیاد. آبله رفتن من ده مرغ آوردنه شو یا بسته یا هم شدیر بخوره در رو همه بشون سیشی
پناهگاه هست، این چیزی داخلش هست. درختی چیزی نمیبینی؟ آره مراقب عقاب باشی. بعد یا روی صدا منه همین کویل منه همون مرغ میبینم مطمئنم اینه ده تا مرغ. آره تاریک شد بکنیم سمن. ده تا مرغ بیه. آره با دنبالش بگردیم کجاست. آره اینجا خبری از عقاب و کلاغ اینا. همین مرغ آوردن همین رو. آره اینجا ارتفاع خطرناک، مراقب باش نرجس خان. مرغ بدبخت. اون گند مگه بود. نون میز نمیدی بخوری؟ اسرات اسخون بگه تا اسرات آره باز کنی تا من ببینم اینجا کسی هست یا نه. میوه کوهیه شیرینه. ممنون شیرینه. خیلی خوشمزه. خیلی شیرینی میوه. Anamla mutlu Zeynep emmi با مادر بود بنابرای منتظر منه. امروزان چیزی براشون جمع نکردی نه؟ نه غیر میدستان میوه یعنی میوه چی جون بیاره جایی چی از
مثلا مرغ چیدیم اعصابم خوده خیلی ناراحت بودم. یواش یواش برنگ بسته آره تنها مادر بزرگ بچه ها تنها. هوا دیگه داره تاریک میشه، غروب میشه. آره تفنگ نیاردین شکار کنی، چیزی شکار کنی. خانم شاید اون بالا اونجا بتونی شکاری جایی توی برفا. آره توی برفا شاید کبک و اینجا توی ارتفاعه. زیاد نیام داد دیگر پنج برم برای همون بعد فقط یه شکار کنی بچه نه جارم سر کار نه یه کاری جیمی ها هر جا پرسی کنی من هیچ کار جا نیخوام مجبورم برم من همین در حال برم هیچ شکار کنم را چون بچه رو سیر کنیم بامگل اینجا رو هیچ یه دقیقه. آره چاره ای نداری. بامگل میرسی چند دقیقه استوامی زمین پیانه نرامه خدا اصلا خیلی سخته میگذاره نمیتونم. عزیز خانم بعضی از بینندگان میگه میتونی زغال درست کنی و بفروشی. بگو منم این منابع طبیعی اصلا اجازه نیده، اجازه نیه چه دسته درخت تل بینی یا بخوای مثلا خطی بینی مثلا هیزم خشکم ناره چه آرام بخواه و زمین جمع کنه. بله منابع درست. طبیعی الان شاید همون کلبنم بیا بینه برونش. آره اجازه درست کردن زغال رو به نرگس خانم نمیده منابع طبیعی. انچه میخوام خیلی دل میخواه یک کاری بود که واقعا نون در آرامسی بچیلم قسط زمین ما بدم واقعا اگر با بیدی این کار تمام تلاش میچردم با خدا نیگو اصلا منابع طبیعی خیلی جیریده اصلا نیده نیرو یا شاخه هم نیلم بوری یا شاخه برف زده. نه برف نیده
آقا بلود نداره استفاده کنیم بلود تا سایم میده آره این بلوط ها رو برداشتن دیگه بلوطی وجود نداره پوست بلوط فقط هست اندله بخورم شو اندله بخورم شو باش ریواش